ما فقط اگر یأس به پروردگار نداشتیم و به جای یأس امید و حسن ظن داشتیم میتونستیم غوغا بکنیم. من الان یه حرف عجیب به شما بزنم. روز قیامت جای عمل هست یا نه؟ یا جای حساب و کتابه؟ بفرمایید. میشه من روز قیامتی 2 رکعت نماز قضا اونجا همونجا در جا بخونم یه اثری داشته باشه؟ بله؟ میشه من یه پولی صدقه بدم اونجا همونجا اثر داشته باشه؟ بله؟ نداریم صحبت میکنیم دیگه. واقعا میخوام ببینم شما برای عملی در روز قیامت اثری قائل هستید؟ اصلا روز قیامت دیگه هیچ کاری نمیشه کرد غیر از یه عمل. خیلی عجیبه. یه کار روز قیامت اثر داره و چه بسا موجب بخشودگی تمام گناهان انسان بشه. اون عمل چیه؟ حسن ظن به خدا، یعنی امید، یعنی نبودن یأس. که وقتی طرف رو در روایت دارن میبرن سمت دوزخ، برمیگرده پشت سرش رو نگاه بکنه، میفرماد بنده من چرا پشت سرش رو نگاه کرد؟ میگه خدای فکر نمی‌کردم منو عذاب کنه، من به خاطر همین بخشیدم.